به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتابی زیبا، جذاب و شیرین شروع می‌کنیم. نامه‌های عاشقانه و منظومه عین‌القضات و عشق. نویسنده عباس معروفی هستش و این کتاب توسط نشر گردون در برلین در سال 1390 توسط چاپخانه گردون چاپ شده و چاپ دوم این کتاب در زمستان 1391 بوده. لطفاً با من همراه باشید تا این کتاب زیبا رو با همدیگه کشفش کنیم. در ابتدای این کتاب آقای معروفی این کتاب رو تقدیم کردن. سراپا احترام به خاکی آسمانیم، پونه ایرانی، که این کتاب از او و برای اوست. حروف سیاه این کتاب نوشته های من است و حروف نازک نوشته های بانوی من. با اولین شعر به نام افسانه تو شروع می‌کنیم. چرا وقتی می‌روی همه جا تاریک می‌شود؟ انگار از اول مرده بودم و ترسیده بودم. تو هم نبودی. نه اینکه گریه کنم، نه. فقط دارم تعریف می‌کنم چرا بغض کرده بودم و آرام نمی‌گرفتم. چه آرزوی دلانگیزی است نوشتن افسانه‌ای عاشقانه بر پوست تنت و خواندن آن برای تو. چه آرزوی شورانگیزی است تملک قیمتی ترین کتاب خطی جهان، ورق زدنش، دست به آن کشیدن و همین نوازش ساده که زیر نگاهم لبخند بزنی. چه افسانه قشنگی به تنت می نویسم یگانه من، چه قشنگ به تنت افسانه می خوانم. می دانی حتی صدای قلبم هم نمی آمد. انگار همه‌اش را برای نفس‌هات شمرده باشم. حالا تمام شده بود. نه اینکه ترسیده باشم، نه. فقط می‌خواستم بگویم چرا نصف شب پا شدم و رفتم زیر تخت خوابیدم که خدا مرا بی تو نبیند. دست‌های تو مرا به خدا می‌رساند و دست‌های من تو را به من. پله پله بر می‌شوم از خودم، از تنم. ساغری می‌شوم به دستت، نگاهم را بر تنت بریز و بنوش. نه اینکه دلتنگ نشده باشم، نه. فقط می‌خواستم بدانی آقای من. انگار که ساعت از همان اول بیقرارتر از من بود که نفهمیدم چرا یک باره معنیش از زندگی من افتاد. نه اینکه تقصیر من باشد، نه به خدا. از همان اول هم که آمدی روزها را رنگی رنگی می کردم که زودتر بیایم توی بغلت. می‌خواهی با خیالت زندگی کنم؟ دستت را بگیرم ببرم رستوران مکزیکی؟ چی سفارش بدهم که بیشتر از من دوست داشته باشی؟ یک لقمه بگذارم دهن تو، یک لحظه نگاهت کنم؟ چه می‌نوشی؟ می‌دانی هیچ کدام از اینها را که گفتم اصلاً نمی‌خواهم. فقط باش، همین. شعر دوم به نام بوی آبی لاجورد هستش. نارنجی می‌خوانم بیایی و خدا تب کرده است همه این اتاق را. صورتی می‌دوم بشنوی. آخر خدا و این همه دلتنگی؟ من که حلقه حلقه به تنت پیچیده بودم. تو نخواه. خدا از تاریکی می‌ترسد و من بدون لباس‌هات سرما می‌خورم. به راه رفتنت یا به کفش‌هات اگر فکر کنم میایی؟ خدا کند سر راه یادت بماند پرتقال و نان. توتون پیپ هم دیگر نمانده طاقت من. یک کبریت بکشم تمام می شود. من
بهار می شوم. تو با لبهات بر تنم شکوفه بزن. گفته بودم همه رنگی به تو می آید و وقتی می روی دنیای من سراسر بیرنگ می شود. اگر صبح زود از من بیدار شدی بوسم کن. اما اگر من زودتر بیدار شدم بر سینه‌ات منتظر همان بوسه می میرم. خانه‌ای با 4 اتاق بی دیوار دیده بودی؟ باغی سرسبز تا آن سوی دنیا شنیده بودی؟ طناب رخت را از این سر دنیا به آن سر دنیا کشیده بودی؟ با ملافه ها بر بند نوشته های من در بوی آبی لاجورد دویده بودی؟ اینها را پرسیدم تا چشمها و چهره‌ات را در پرسش و تعجب و لبخند جور و جور نگاه کنم و جور و جور از عشقت بمیرم. گمت کنم لای ملافه ها یا پیدات کنم؟ دیدی همه ما در به در شدیم؟ دیدی باز عاشقت شدم؟ این بار در به در تو. با بودنت بهشت را دیدم. حالا خدا دنبال سیب سرخی می گردد تا از بهشت آسمان رانده شود. شعر بعدی به نام سبز یا آبی هستش. قبلنها مرا هیچ جا نگذاشته بودی؟ مثلا نداشتی آب میخوردی ماندم توی لیوان؟ یا نداشتی توتون میخریدی روی میز فروشنده گم شدم؟ میشود مرا هیچ جا نگذاری؟ بیاویزمت به آینه ماشینم کتاب خوران در خیالم بچرخی. مردم خیال کنن دیوانه‌ام یا دارم به دیدار تو میآیم. بگذارمت توی جیبم که جای امن باشی. از سرما بلرزم دنبالت بگردم. دستهام را بکنم توی جیبم. چشمهام را میبندم که خدا فکر کند خوابم. میآیم توی بغلت یا نه از همان اول میآیم. وقتی نگاه کرد براش زمان در میآورم. نوازش تنت با من همه جا را شیار میکنم. با سرانگشت خسته و امیدوار می نشینم بر سنگی که منم. دستی برای پرندگان تکان می دهم و به احترام تو کلاه از سر بر می دارم. چقدر تنهایی کنار زمین یاد تو می افتم. عشق من عشق توام. چیز دیگری نیستم. عاشق توام. چیز دیگری نیستم. نباشی نیستم. نه تو را با هیچ چیز عوض نمی کنم. حتی با زندگی. اسمارتیزهای آبی را من خوردم. نارنجی‌هایش مال تو. شکلات‌های سبز را من باز کردم. نارنجی‌هایش برای تو. دیوارهای سنگی را من خراب کردم. خوبی‌های دنیا کلید نارنجی است و من پشت درهای چوبی خانه‌ام به رنگ دستت نگاه می‌کنم. سبز یا آبی؟ اینجور خوب است که عاشقت باشم یا جور دیگری لباس بپوشم؟ تو بگو. سبز یا آبی؟ حالا همش کتاب می‌بینم. تو نیستی. دستم به کتاب نمی‌رود. عشق بازی یادم می‌افتد. وقتی تمام جاده‌ها را به سوی خانه‌ات پیاده بال می‌زنم، پشت پنجره خوابت بگیرد. دلتنگ می‌شوی یا کتاب می‌خوانی؟ پرواز هم مثل شنا به جایی بند نیست. دستم را بگیر. تو را یاد بگیرم بانوی زیبای من. از شانه‌هات شروع کنم برسم به دست‌هات یا از دست‌هات بروم بالا. یک وقت نگاهم نکنی. دست پاچه می‌شوم. لب‌هات را می‌بوسم. نوشته‌هات را بزرگ می‌کنم
میچسبانم به آینه که به جای خودم تو لبخند بزنی. من با صدای نفس کشیدنت هم عاشقی میکنم. حتی اگر آرام و بی صدا خودم را بگذارم در دستهات و بروم. حتی وقتی از کنارت رد شوم برای پرت نشدن حواست بوی تنت را پک بزنم. این 3 نقطه را برای تو گذاشتم عشق من. همیشه اینها نشانه سانسور نیست. 1000 حرف و تصویر و خاطره در آن خوابیده. مثل من که وقتی نگاهت کنم 3 نقطه بیشتر نمیبینم. تو، من و خدا که از دیوانگی سر به بیابان گذاشت. نام شعر بعدی صورتی و برف هستش. حالا صورتی پوشیدم و آماده‌ام، اما نمیروم بی تو. بهشت هم نمیروم. چشمهات را که باز کنی دیگر نمیبوسمت، فقط نگاهت میکنم. نه، از اول شروع میکنم. میچرخم، جوری توی بغلت میچرخم که شب نداند کی باید روز شود. لازم هم نیست شعر بگویی، فقط باش، بخند، حرف بزن، یعنی شعر. یا نه تو راه برو، من نگاهت کنم. نارنجی بپوشم، میایی؟ میخواهی معادله هات را ساده کنم؟ حساب استدلالی بلد نیستم. جایی دیده بودم قشنگی بودنت ریاضی نیست. جوری در آغوشت میخوابم که خدا پیدام نکند، خیال کند اشتباهی به تو 2 روح داده است. اگر از خانه‌ات رفتم کت نمیپوشم تا نگرانم شوی و دنبالم بگردی. میروم نبش خیابان 25، رستوران هاوانا، کنار پنجره، تماشای برف، شراب ناب و تو که سراسیمه میایی. تا به حال لای یک عالم کتاب عشق بازی کرده ای؟ جوری بوست میکنم، نه، جوری نفست میکشم که کتاب ها بریزد. این همه راه رفتم امروز. لابد چراغ بوده، برف بوده و آن همه آدم. چرا ندیدم؟ چرا چیزی یادم نیست؟ لابد من هم بودم که دنبال تو میگشتم. نام شعر بعدی وقتی هستی. هیچ کس زودتر از من لبخند نمیزند به روی تو، حتی بیداری. تو میدانی که از مرگ نمیترسم. فقط حیف است 1000 سال بخوابم و خواب تو را نبینم. هیچ کس زودتر از من به باز شدن چشمهات نمیرسد، حتی خورشید. وقتی نیستی بهانه میگیرد، دلم تلخ میشود. سر راه یک چیز شیرین هم بخر، نان و یک چیز شیرین. دوستت داشتم. یا بوسم کردی؟ در آینه گلی بر سینه‌ام، مهربان و صورتی شکفت. دستهام یادت نیست کجا حلقه شد؟ کی از بغلم رفتی که نفهمیدم و از سرما مردم؟ چتر نداشتم، قطره قطره در خودم میچکیدم. دیگر دلم در تنم بند نمی شود. آقای من، به دادم برس. برف امان نمیداد. میسوختی در تب. ملافه را پس زدم. نه برف امان میداد، نه آن ملافه سفید. دستهام را صلیب میکنم. جلوی میزت میایستم، رو به زندگی و هر چیز سخت که تو را تهدید کند. مصلوب میشوم با تاجی از گل و رد انگشت‌هات. تنم را شیار شیار شعله‌ور می‌کند. یک وقت اشتباهی مرا پاک نکنی. هر وقت پاک کن دستت بود بگو از روی کاغذت بروم کنار. وقتی هستی همه هستیم را
با لبم میگذارم روی شانه‌هات. اگر روزی جز شادی تو چیز دیگری ازت خواستم، به عشق من به دستانت شک کن. وقتی هستی نگاهم تاب نمی آورد، روحم مثل رنگ بر تنت شره می کند. وقتی هستی هیچ چیزی کم نیست، من هم آدمترم، عاشقتر. خدا هم هست آن بیرون، جای پاش بر برف مانده است. چقدر رقصیده بود آن شب. تمام کسانی که آن شب سرد جا پای خدا را بر برفها و مرغزار گریان دیدند، می‌دانند که این آیات افسانه نیست. نام شعر بعدی وقتی نیستی. عاشقت باشم میمیرم یا عاشقت نباشم. نمیدانم کجا میبری مرا. همراهت میآیم تا آخر راه و هیچ نمیپرسم از تو هرگز. عاشقم باشی میمیرم یا عاشقم نباشی. اینکه عاشقی نیست، اینکه شاعری نیست. واژه ها فقیرند، گل قشنگم. به حساب من نگذار بی تو فقیر شوم. با تو عاشقی کنم یا زندگی. در بوی نارنجی پیرهنت تاب میخورم، بیتاب میشوم و دنبال دستهات میگردم در جیبهام. میترسم گمت کرده باشم در خیابان. به پشت سر وا میگردم و از تنهایی خودم وحشت میکنم. بی تو زندگی کنم یا بمیرم. نمیدانم تا کی دوستم داری. هر جا که باشد باشد. هر جا تمام شد اسمش را میگذارم آخر خط من. باشد. بی تو زندگی کنم یا بگریم. همین که باشی، همین که نگاهت کنم، مست و خراب خودم را میآویزم به شانه تو. با تو بمیرم یا بخندم. امشب اسبت را می‌دزدم. رام می‌شوم آرام، مبهوت عاشقی کردنت. با تو اول کجاست؟ با تو آخر کجاست؟ بی تو اول و آخر کجاست؟ از نداشتنت می‌ترسم، از دلتنگیت، از تباهی خودم. همه‌اش می‌ترسم این عاشقانه ها از خاطرت پاک شود. میخواستم بپرسم سروش را کجا دیدی که رسوا نشدی؟ صفت برای نام تو جواهر بدلی است. واژه ها را نفرین میکنم و آه میکشم در آینه مه‌آلود. پر از تو میشوم بی‌چتر. بودنت بهترین اتفاق دنیاست. میدانستی؟ غمگین که باشی فرو میریزم مثل اشک، نه مثل دیوار شهر که هر کس چیزی بر آن به یادگار نوشته است. تو بیشتر منی یا من تو؟ من بی تو یعنی چی؟ در آغوشت ورد میخوانم زیر لب و خدا را صدا میزنم. آنقدر صدا میزنم که بگویی جان دلم. نام شعر بعدی دنیای رمان هستش. دلتنگی من تمام نمی شود. همین که فکر کنم من و تو دو نفریم دلتنگ می شوم. چقدر دنیای رمان قشنگ است نیمه شب. کاش می توانستم دستهات را بگیرم، بگردانمت در آن شهرها و کوچه ها. کاش می توانستم تو را بنویسم. کاش نقاشی هم بلد بودم. دوست داشتن تو زیباترین گلی است که خدا آفریده. گفته بودم؟ آنقدر شوق انگیزی که سجده نمی کنم تو را. بلند بالای من محو تماشا می شوم. خیال کن از جنس آتشم.
از همه دنیا که بگذرم از آغوش تو چشم نمی پوشم آقای من، نمی پوشم. تو لبخند بزن، من نگاهت می کنم. تو حرف بزن، من تو را می نویسم. از این همه شعر سیر که نمی شوم، مست می شوم. داشتم با خدا یه قل دو قل بازی می کردم تا دیدمت، سنگ ها را ریختم توی دامنش، دویدم به سوی تو. طوفان همه چیز را برده بود. لبت را بوسیدم و ملافه را کشیدم که نسیم خیالت را نبرد بانوی من. حالا همه چیز جزئی از توست، زمین و آسمان و خدا. خورشید و خندهات مال من و نگاهم مال تو. دلم را به گردنت می آویزم، بهار و بهانه‌هات مال من. توی شعرهات بگو زندگی من با تو عاشقانه است، تو با دستهات، من با بوسه هام. اگر خدا نیستی چرا تکی یگانه من؟ نام شعر بعدی من و خورشید هستش. آب، بگو آب تا من روی تنت باران ببوسم. برو هر جا که میخواهی برو، اما دورتر از یک نفس نرو. آتش، بگو آتش تا من کف دستهام را بر پوستت شعله‌ور کنم. کلمات را مثل گلبرگ زیر پای تو فرش می کنم که راه گم نکنی و بر کاغذم بمانی. رحم، تو بگو رحم کن، من خدا را بین نفسهات به التماس می اندازم. وقت عشق بازی از چشمهات بر صورتم پولک آفتاب می بارید. چه قمار دلانگیزی! من همه دلم را باختم، تو همه پولک ها را. از ندیدنت هی می میرم، به امید دیدنت هی نو به نو زنده می شوم. بوی نارنج می دهی عشق من، بهار می آیی یا پاییز می رسی. حالا که در آغوش منی شبها مرا می فرسایند، که بودنت در دستانم از خیال به خاطره بدل شود و مرا در نبودنت تجزیه کنند. تنها یک میز برای من بخر، همین، و نان جوهرم که تمام شد مرا هم ببر دلم باز شود. در بازار پرندگان، بعد بیا روی میزم دراز بکش. ببین چه داستانی می نویسم از آن ملافه سفید و اندام. چه انتظار بیهوده است خورشید که تو را به دستانم هدیه نخواهد داد. باز عاشقت شدم. داشتم آهنگی گوش می دادم که شبیه موهای تو بود، مثل یک جعبه جواهر که در بیابان به دست آدم داده اند. نمیدانم باهات چه کار کنم. هیچ کس نمیداند که چقدر خوشبختم. هیچ کس دکمه های مرا باز نکرده بود جز تو که میبستی و باز میکردی. میدیدی دکمه آستینت به یقه‌ام بسته شده و نگاهت بر لبهام. دال یادم رفته بود یا میم؟ بوسیدن که یادم نمی رود بانوی من. و تا اول شعر یادت باشد که سکوت دست هام باشد پاسخی به دل دست هات در هوس لمس تنم. میپذیری از من؟ و دیگه زمان به من اجازه نمیده که بیشتر از این کتاب زیبا رو برای شما بخونم. لطفاً اگر از این کتاب خوشتون اومده و به شعرهای نو علاقه دارید، حتما این کتاب رو برای خودتون تهیه کنید و تا انتها بخونید. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.